امروز می‌خوایم در مورد آیتم‌های ریکان صحبت کنیم که چطور میتونیم ریکان رو انجام بدیم. اگر ما یک بیماری رو انجام داده باشیم رفته باشه، باید یک ریکان جدید ایجاد کنیم. برای این کار بیمار رو انتخاب می‌کنید، از گوشه بالای سمت راست براوزر گزینه ریکان رو روش کلیک می‌کنید و وارد این صفحه میشید. روی ریکان کلیک راست می‌کنید، ریپیت رو میزنید و روی همون ریکان جدیدی که ایجاد کردید دوبار کلیک بکنید، آیتم های مربوط به ریکان تو پایین صفحه نمایش داده میشه. خب اولین تبی که ما میبینیم تب فیورت ریکان هستش. با توجه که این تب با توجه به نیاز ما تغییر میکنه و ما میتونیم تغییرش بدیم، یعنی روی هر آیتمی از تب های دیگه کلیک بکنیم، اد تو فیورت بکنیم، یا اگر از اونجا نخواستیم میتونیم ریمووش کنیم. به خاطر همین من دیگه بقیه تب ها رو توضیح میدم، دیگه مدیریتش با خودتون میتونید جابجاش کنید. خب اسم سری رو نمیتونید عوض بکنید کامل. اسم سری رو باید قبل از اسکن اگه خواستید عوض بکنید. مثلا اگر من نوشتم لاین، شما میتونید عوض کنید چست بنویسید. ولی بعد از اینکه اسکن انجام شد فقط میتونید یه چیزی به اون اضافه بکنید. خب اولین آیتم اسلایس سیکنس هستش، یعنی ضخامت مقطع که از 6 دهم تا 10 میلیمتر رو شما میتونید تنظیم بکنید. ولی توجه داشته باشید وقتی فیکس آکسیال روشن باشه شما میتونید ضخامت‌های خیلی ریز انتخاب کنید، در غیر این صورت 2 یا 1.5 به شما میده. برای اینکه ما تصاویر رو برای تشخیص بازسازی کنیم، مثلا 2 3 باید اینکریمنت، یعنی فاصله بین مقاطع و اسلایس با هم مساوی باشه، ولی برای تصاویر سورس باید اینکریمنت نصف اسلایس باشه. گزینه بعدی خب نامبر آف ایمیج هستش که به شما تعداد ایمیج رو نشون میده. توجه داشته باشید بهتر از تصاویری که تو ویو انگل لود می‌کنیم زیر 2000 تا باشه بهتر هستش. گزینه بعدی کامنت هستش که کامنت ها رو میتونیم سیو بکنیم. من براتون سیو کردم تو این کیس. خب میتونیم از توی لیست انتخاب بکنیم. 2 تا کامنت ما میتونیم انتخاب کنیم و اگر کامنتی وجود نداشته باشه یا نداشته باشیم اون کامنت رو، میتونیم اون کامنت رو یادداشت کنیم، یعنی با دست همون لحظه بنویسیم. و اگر مثلا یه کامنتی رو شما اولش رو بزنید و سیو شده باشه بقیه کامنت رو میاره. مثلا چرا 2 تا کامنت؟ مثلا آی وی انجام دادیم، میخوایم دیلی هم انجام دادیم، براش یه کامنت رو آی وی کنتراست انتخاب میکنیم، کامنت بعدی رو دیلی انتخاب میکنیم. تب بعدی ما تب ریکان اند گو هستش که بسیار بسیار تو پلتفرم گو مهم هستش، چون استراتژی ریکان ما اینجا تعیین میشه. به چه معنی؟ به این معنی که من باید تصمیم بگیرم آیا سورس میخوام برای بازسازی میخوام 3 جهت خودم بسازم، میخوام به دستگاه بگم 3 جهت رو دستگاه بسازه با آلفا تکنولوژی، یا اینکه بیاد دستگاه مثلا ما فقط 2 تا ویندو بسازیم مثل بافت نرم. خب بافت نرم و استخوانی. اولین استراتژی ما برای سورس هستش، همونطوری که میبینید این لان ریزارد و مولتی ریکان نان و فیکس آکسیال رو آن میکنیم. به محض اینکه ما اشتباهی بکنیم ناسازگار باشه تو پروتکل زرد میشه و ما میریم اونجا رو میبینیم و اصلاح میکنیم. همونطوری که میبینید نان داریم، اورینتیشن 2 یعنی 2 جهت، اورینتیشن 3 یعنی 3 جهت، ایمپرژن مولتی ریکان 2 و ایمپرژن مولتی ریکان 3. اینا که نوشته ایمپرژن مولتی ریکان یعنی بازسازی ویندو، یعنی یه آکسیال با 2 تا ویندو، مثل همونجا که داریم برای استخوان استفاده میکنیم، برای استخوان و بافت مغز استفاده میکنیم. وقتی مولتی استفاده میشه نگاه کنید 3 جهت هستش، آکسیال، ساجیتال و کورونال. خب پس خیلی ساده بخوام بگم مولتی ریکان اون چیزایی است که همه رو ما انجام میدیم، دستگاه هیچ دخل تصرفی توش نداره، زاویه هاش هم باید خودمون بریم. پس ایمپرژن ها میشه ویندو، مولتی ریکان ها میشه جهت، یعنی مولتی ریکان 2 یعنی 2 جهت. و ببینید وقتی ایمپرژن من انتخاب میکنم میام 2 تا ویندو انتخاب میکنم ولی مقاطعم یکی هست، یعنی مقاطعم همه یا آکسیال هست یا کورونال هست یا ساجیتال. نمیتونم ایمپرژن 3 درست کنم مثلا با 3 جهت، این امکان پذیر نیستش. ولی میتونم بیام ایمپرژن مولتی ریکان 3 رو انتخاب بکنم و 3 تا ویندو بسازم. مثل همین کاری که من دارم میکنم. شما تصور کنید یه مریضی اومده شکستگی دنده داره، درخواست چست داره، من میام مدیاستن لانگ و یه بون ویندو هم براش میسازم. حالا این کرنل رو من تو تب خودش کامل به شما توضیح میدم. خب همونطوری که می‌بینید مثلا تنظیمی هستش که ما استفاده کردیم برای یه چست ترومایی.
خب این لان ریزالت کارهایی هستش که ما به دستگاه میسپاریم و دستگاه به صورت اتوماتیک انجام میده. توجه داشته باشید که با توجه به آپشن های دستگاه ما ممکن است این لان ریزالت فرق بکنه. یعنی ممکن است ما دستگاهی داشته باشیم که دنده ها رو مهره ها رو بازسازی بکنه. حالا من روی دستگاهی که این آپشناش کامل هستش اینها رو برای شما تصویر میگیرم و ارسال میکنم خدمتتون. تو این دستگاهی که ما داریم باش فیلم میگیریم فقط امکان پارالل رنج و پارالل واسکولار رنج هستش. پارالل رنج برای جایی هستش جز استخوان. پارالل واسکولار رنج هم میاد روی رگ کات آگزیال برای ما میزنه، این مقاطع آگزیال ولی عمود به رگ به ما میده. خب من میام مجددا یه دونه ریکان دیگر رو ریپیت میکنم. من میخوام یه بازسازی رو انجام بدم. خب ما یه مریضی انجام داریم ران آف بوده ولی خب روش میخوایم چند تا بازسازی انجام بدیم. همونطور که میبینید من گذاشتم اینجا، میام انتخاب میکنم مولتی ریکان 3 اورینتیشن مولتی ریکان 3 یعنی 3 جهت میخوام. پارالل رنج گفتم برای رگ ها غیر رگ ها پارالل رنج و برای رگ ها واسکولار پارالل رنج. میام توی ارگان انتخاب میکنم مثلا زانوی راست، حالا مهم نیست این راست و چپش خیلی، ولی من میخوام شما ببینید مقاطع هم 3 انتخاب میکنم. کرنلم رو هم استخوانی انتخاب میکنم. ویندوم رو عوض میخوام و کرنلم رو کرنل بالا میذارم. خب پس من الان میخوام برای شما 3 جهت زانو بسازم، ولی این 3 جهت وقتی این لان ریزالت رو فعال میکنم یعنی اینا رو دستگاه میسازه و بعد دکمه ریکان رو میزنم. پس دقت فرمایید که توی ریکاننگو استراتژی ریکاننگ رو تعیین میکنم. خیلی کارا میشه با این کرد. میشه مثلا شما به دستگاه بگی 3 جهت گوش بسازه، 3 جهت اوربیت بسازه، یا اینکه مثلا یه جهت پاراساجیتال اوربیت بسازه با 2 بافت استخوانی و بافت نه. خب همین بیمار رو ما میایم رادیال رنج انتخاب میکنیم و میخوایم تصویر 3D بسازیم. خب واسه اینکه تصویر 3D بسازیم شما میدونید ما باید حتما نوع بازسازیمون VRT باشه. اگر دقت بفرمایید زمانی که این گزینه فعال میکنید یه گزینه به انگل و نامبر اف ایمیج فعال میشه. اگر میخوای 360 درجه بشه باید ضرب این دوتا بشه 360. من 5 تا تصویر انتخاب کردم و 72 درجه هم زوایا رو انتخاب کردم. ببینید شما توی این قسمت وقتی وارد میشید میتونید ارگان‌های مختلف رو انتخاب بکنید و وقتی میایید از فست پلنینگ استفاده میکنید ویندو بسته میشه روی اون قسمت. پس الان میخوام من یک 3D زاویه مستقیم انتخاب کنم. اومدم این لان ریزالت رو گذاشتم رو رادیال رنج و مولتی ریکان هم نان هستش، فیکس آکزیال هم آف هستش. وقتی تنظیماتم انجام شد برای تصویر VRT ببینید الان تصویر رفت روی زانو. حالا اگه بخوایم یکم میتونیم ببندیمش. نگاه کنید آیکونش هم عوض شده. خب میدونید یه نوع بازسازی ما میشه VRT. من میام MPR هم تغییر میدم به VRT. باید وقتی VRT رو انتخاب میکنید خود به خود ویندوتون روی سافتشو قفل میشه و دیگه نمیتونید تغییرش بدید و فقط باید بیاید کرنلتون رو پایین ترین کرنل یعنی 36 بذارید توی این دستگاه. و وقتی تمام تنظیماتم رو انجام دادم و پرست هم میتونید پرست مختلف رو انتخاب کنید. ببینید کدوم پرست برای شما مناسب هست یا پزشکای شما میگن بهتر هستش. من اینجا استو تیشو رو انتخاب کردم و بعد ریکان رو میزنم. پس اینم یک استراتژی ریکان دیگه ما هستش که اومدیم تصویر 3D مستقیم ساختیم. دقت بفرمایید این کارا خیلی زمان ما رو کوتاه میکنه، به خصوص توی کیس های اورژانس و کیس های تروما. من باز یه استراتژی دیگه رو برای شما میگم.
این بار میخوام یک رگ رو بازسازی کنیم. خب من این آیتم رو شما توضیح بدم، بعد میام سراغ بقیه بازسازی ها. ببینید توی تب ایمپرشن اولین تو تب ایمیج ایمپرشن اولین گزینه ما داریم فست ویندو تو 120 کیوی هستش که مطابق با هر جا انتخاب میکنیم. فست ویندو توی دستگاه های مهم هستش که ما کیوی داریم، یعنی کیوی با چرخش تیوب عوض میشه. اگه کیوی داشته باشیم با توجه به اینکه با عوض شدن کیوی سیتی نامبر هم عوض میشه، ما این گزینه رو فعال میکنیم که همیشه به ما یه ویندو تو، یعنی یه سیتی نامبر تو کیوی 120 به ما بده. گزینه بعدی که میبینید گزینه کرنل هستش. ما برای کرنل یه قانون داریم. اولا که واسکولار انتخاب کنید، لانگ رو لانگ انتخاب کنید. ما میگیم هر چقدر ما کنتراست رزولوشن بهتر میخوایم کیوی های پایین، و هر چقدر کنتراستشون بالاتر، اسپشیال رزولوشن بالاتر میخوایم، از چنل‌های بالا استفاده میکنیم. اینجا اگر دقت کنید توی هد ما چند تا دسته بندی داریم. سریت ویو که باز میکنیم دو تا گزینه داریم، 40 و 44. اینها یه مقدار تصویر رو کورس‌تر میکنه و شاید بعضی پزشکا برندهای دیگه کار کرده باشن. زمانی که از تصاویر گفتم مثلا میخوایم تصاویر کورس‌تر باشه، دونتر باشه، میتونید بیایی از این گزینه استفاده بکنید و تصاویر رو بازسازی کنید. ریگولار رو ما همه جا میتونیم استفاده کنیم. ما 60 رو معمولا برای استخوان استفاده میکنیم و اگر مثلا جای مثل تمپورال باشه حتی 68 هم میذاریم. خب بریم ببینیم بازسازیامون چی شد. ببینید خب این زانو هستش، زانویی که ساخته برای ما دستگاه خودش. خب من اینو جابجا میکنم. ببینید چقدر خوب خودش زانو ساخته، آکسیال، کورونال، ساجیتال، و توجهش اصلا مهم نیست مریض چرخش داشته باشه زانوش یا نه. و اینم تصویر 3D ما که میبینید خب 3D ما رو هم مستقیم بازسازی که خب ارزش این کار اینه که هم تایم ما گرفته نشده، همین که سریع انجام شده و توی کیس های مثل کیس اورژانس این مسئله بسیار بسیار ارزشمند هستش. خب برگردیم به تب های پایین. خب ما فست ویندو و کرنل رو گفتیم. حالا میریم سراغ سافایر بچه‌ها. سافایر بازسازی ایتریتیو هستش. ما بازسازیایی داشتیم که قبلا بازسازی FPP بودن. FPP ها خیلی بازسازی خوبی بودن ولی به شدت به کاهش MA حساسیت داشتن و وقتی MA رو کم می‌کردیم تصاویر خیلی خراب می‌شد. ما اینجا سافایر داریم. سافایر جزء ایتریتیو هایی است که بر بیس رو دیتا هستش و 5 تا لول داریم. ما لول 1 تا 5 میتونیم استفاده کنیم. توصیه‌ای که من دارم از لول بالای 3 استفاده نکنید. در مقابل سافایر ما ادمایر داریم که میتونیم توی اون از لول‌های بالاتر 4 و 5 هم استفاده کنیم و لبه‌های تصویر ناواضح نشه. گزینه بعدی IBH هستش، Iterative Beam Hardening Correction، که توی کرنل های بالا کار نمیکنه. الان دلیل اینکه این IBH غیر فعال هست به این دلیل است که کرنل من 60 است. اگر من بخوام این IBH فعال بشه و من به شما نشون بدم، باید برم کرنلم رو کم بکنم و کرنل رو از 60 به 48 و کمتر تغییر بدم. خب من 40 گذاشتم، ببینید فعال شد. وقتی IBH رو فعال میکنید دو تا انتخاب دارید، آیوداین و بوند. ما بوند رو برای جاهای مثل استخوان جمجمه، پتروس و گوش استفاده میکنیم و آیوداین رو برای جایی که فلش دارو داریم مثل توی آنژیو پولمونر خیلی تاثیر خوبی روی این قضیه داره. گزینه بعدی ما ریکان باکس هستش. ریکان باکس اولین گزینه‌اش ایمیج اورینتیشن هستش. ببینید اگر فیکس آکسیال عام باشه خب طبیعتاً چون فیکس آکسیال هست هرگز نمیتونید چیزی جز آکسیال انتخاب کنید. ببینید ولی وقتی آفش میکنید میتونید انتخاب کنید. من این توضیح همینجا بدم سریع. این فیکس آکسیال معادل اون محیط آکسیالی هستش که شما تو دستگاه قدیم مثل اسکوپ، مثل اموشن داشتید. اونجا اگه یادتون باشه محیط تریدی هم داشتیم. اینجا ما همیشه تو محیط تریدی هستیم. و این وقتی ما یه جهت بخوایم بسازیم MIP و MPR ما هم فعال هستش. خب میریم سراغ ریکان باکس.
جهتمون ایمیج اوردرمون. به شما میتونید مثلا یه ریه رو توپوگرامش رو بالای پایین بگیرید، خود اسکن رو از پایین به بالا انجام بدید، ولی بیاید تو اورینتیشن بگید از کدوم جهت انجام بشه. گزینه بعدی فست پلنینگ است. بسیار بسیار گزینه خوبی است. این فست به معنی فولی اسیستنت اسکنر تکنولوژی هستش. شما مثلا میخواید یه شکم بگیرید، اگر بگید مثلا از دیافراگم تا اسکیوم، از دیافراگم تا ترو کانتر، دیگه فرقی نمیکنه مریض شما این مریض چاق باشه، مریض لاغر باشه، قدش بلند باشه، قدش کوتاه باشه. زمانی که میایید انتخاب میکنید این همیشه خودش بافت رو یعنی اون فیلد رو میبنده روی اون عضوی که شما خواستید و یه مقدار وقت شما سیو میشه و همینطور شما تکرار پذیری دارید در قضیه. فست پلنینگ وید 3 حالت داره: واید، نرو و فول. توی واید ما پوست تا پوست رو میگیریم، تو نرو چربی رو نمیگیره و توی فول از پوست هم خارج میشه. فست 3D رو هم زمانی ما فعال میکنیم که بخوایم تصاویری جز فیکس آکزیال بسازیم. جالبش این هستش که زمانی که شما فست 3D رو فعال میکنید میاد بر اساس آکزیال ساشال کورونال بدن مریض شما تغییر میده. یعنی اگه یه مقدار بدن مریض شما چرخش داشته باشه و شما بیایید این گزینه رو فعال کنید، خودش باکس رو میچرخونه و کورونال رو درست میکنه، یعنی تو محور بدن مریض قرار میده. پس زمانی که فیکس آکزیال رو آف کنید شما این گزینه رو دارید و میتونید تعقیبش بدید. آن باشه شما این گزینه رو نمیبینید. این هم از توضیح فست 3D. ماتریکس رو ما همیشه 512 میذاریم، از ماتریکس 256 استفاده نمی کنیم چون تشخیصی نیست. ماتریکس رو همیشه نان اسکوئر میذاریم. ویندو لول این واید و های هم بر اساس اون چیزی هست که ما تغییر میدیم. گزینه بعدی HDFOV هستش. این HDFOV بچه‌ها معادل Extended FOV توی دستگاه اسکوپ و ایموشن هستش. ولی یه نکته اینجا هستش، شما زمانی میتونید HDFOV رو فعال بفرمایید که اسکن رو با پیچ 8 دهم یا کمتر انجام داده باشید. یعنی اگر با پیچ بالای 8 دهم انجام بدید HDFOV برای شما قابل اجرا نیستش. گزینه بعدی فیزیوریکان هستش که ما فیزیوریکان خب چون دستگاهمون قلبی نیست غیر فعال هستش. تب بعدی اوتو تسکینگ هستش. همونطور که از اسمش معلومه یه سری کارها رو ما میسپاریم به دستگاه. فقط بچه توجه داشته باشید اگر اوتو پرینت و اوتو ویوتون فعال نشد، ویو انگوتون فعال نشد، به این دلیل هستش که تب کانفیگ شما تو اگزم غیر فعال بوده. تب بعدیم اینلاین ریزالت هستش. اینلاین ریزالت فقط زمانی فعال میشه که شما یکی از گزینه‌های اینلاین ریزالت رو فعال کنید. به این من مثلا اومدم پارالل واسکولار رنج رو انجام دادم. میخوام یه توضیح بهتون بدم ببین چقدر جالب هست و چقدر دستگاه کار شما رو راحت میکنه. وقتی پارالل واسکولار رنج انتخاب میکنید یعنی به دستگاه میگید بیا برای من یه ریپیت میکنم دوباره که شما ببینید میشه ریکان دوم من الان. شما میید به دستگاه میگید که روی ببین پارالل واسکولار رنج و دستگاه یه سری از پیش تعیین شده برای شما داره، یعنی یه سری رگا رو داره. مثلا همین دستگاهی که من دارم استفاده میکنم MIP هم میکنم چون میخوام عروق بسازم. ببین همین دستگاهی که ما داریم یه سری وسل رو داره، یعنی آورت داره، کاروتید اینترنال، اکسترنال. من اومدم راناف لفت رو انتخاب کردم، یعنی گفتم روی رگ راناف لفت برای من کات آکزیال روی عروق بزن. من لفتم می‌نویسم اینجا که مشخص بشه. تو کامنتام میتونم برم تو کامنتام بذارم، تو اسمش هم گذاشتم که پزشک همون اول که اسم سریو میبینه متوجه بشه. اگر روی این مکعبم کلیک کنید دقیقاً ببینید پروسه تو چه مرحله‌ای هستش. ببین شما مثلا این دستگاهی که من دارم باش آموزش میدم کاروتید داره و راناف و آورت، ولی ممکن است شما دستگاهی داشته باشید که بقیه عروق هم داشته باشه. مثلا اگه دستگاه شما قلبی باشه اینجا ما RCA، CX و LED رو هم داریم و خیلی کمک میکنه به اینکه ما زودتر کار بکنیم. پس توجه داشته باشید از این قابلیت‌ها بچه‌ها استفاده کنید. واقعا قابلیت‌های ارزشمندی هستش، خیلی کار شما رو سریع‌تر میکنه. خب همونطور که دیدید ما رفتیم گذاشتیم روی پارالل واسکولار رنج و بعد اومدیم بازسازیم رو انجام دادیم. این بار من میذارم روی
رادیال واسکولار رنج. پس رادیال رو وقتی شما استفاده میکنید، خود رادیال رنج برای تصاویر یه حجم 3D میسازه برای شما، ولی زمانی که بیاید این رو روی VRT قرار بدید، یعنی رادیال رنج رو انتخاب کنید، تصویر رو VRT هم بکنید، حالا این گفتم دیگه نامبر آف ایمیج رو ضرب در انگل کنید، اون زاویه چرخش هستش، این هم میذارم رو 36، خودم صافتیشو قفل شده و جالب شما میتونید توی این گزینه بیاید تخت رو حذف کنید و استخوان رو هم حذف کنید، یعنی یک تصویر بدون استخوان بگیرید. حتی تیک های رزولوشن هم میتونید بسازید که تصویر های رزولوشن به شما بده و باز هم تو واسکولار پرست میتونید پرستتون رو انتخاب کنید. پس من الان یه 3D مستقیم ساختم بدون اینکه برم سورس بسازم و وقتی تصویر رو میبینید متوجه میشید که چقدر این مسئله ارزشمند است. خب تصویر اول من بازسازی شد، یعنی همون واسکولار پارالل رنج میبینید اومده روی رگ دقیقاً بازسازی کرده و شما ورق میزنید و میگم جالبه که شما هیچ سورسی نساختید، یعنی شما نیومدید 2000 تا عکس 3000 تا عکس بسازید ببرید روش کرو بکشید، این رو دستگاه کاملا اتوماتیک برای شما ساخته و تو موارد اورژانس بسیار بسیار ارزشمند هستش. خب من حالا میام یه گزینه دیگه انتخاب میکنم و مثلا میذارم روی پارالل واسکولار رنج، یه ریپیت میکنم، یه ریکان جدید ایجاد میکنم، از روی پارالل واسکولار رنج تغییرش میدم به رادیال واسکولار رنج. ببینیم 3D مستقیمی است که برای ما ساخت، واقعا ببینید چقدر عالی تصویر رو ساخته برای ما. ببینید من تیکه تیکه تصویر رو شما نشون میدم، این تصویر بدون هیچ سورسی انجام شده، دستگاه خودش ساخته و واقعا ارزشمند است تو مواردی که ما می‌خوایم سریع برای پزشک‌ها یه تصویر بسازیم و اون رو توی پکس ارسال کنیم. از قسمت اتو تصویر هم میتونید فعال کنید. ولی ببینید که استخوان مونده، اینا رو دیگه اگه بخواید حذف کنید باید حتما تصویر ریز بسازید برید توی ویو انگو. خب من یه ریپیت دیگه انجام میدم، یه ریکان دیگه ریپیت میکنم و این بار تغییر میدم، میذارم روی رادیال، باز میکنم روی رادیال واسکولار رنج. ببینید خودش تغییر کرد، میذاریم کرو، دوباره میذارم روی ران آف لفت. اینجا دیگه ما تعداد و زاویه نداریم، فقط زاویه داریم، یعنی من میگم 60 هر 60 درجه. وقتی این کارو بکنم به من 6 تا ایمیج میده دیگه، 6 تا تصویر میده، پس اینو توجه داشته باشید دیگه، تعداد نداریم، فقط اگه دقت کنید انگل داریم. اینم دوباره من ایوای پیش میکنم. حالا ضخامت و اینا رو شما دیگه با توجه به اون مقداری که میخواید انجام بدید، مثلا من 60ش کردم، وقتی 60ش میکنم یعنی 6 تا تصویر به من بده و باز ریکان رو میزنم. خب کرنل رو یه ذره بالاتر میبریم دیگه، 36 نمیذاریم. خب دوباره ریکان میزنیم. پس ببین ما بدون اینکه بریم از سورس استفاده کنیم الان هم کات آکسیال زدیم روی عروق، هم تصویر سه بعدی ساختیم، همین هم ببین چقدر قشنگ اومده برای ما کرو ساخته و عرض میکنم تمام اینها داره به صورت اتوماتیک انجام میشه و ببین تا حتی روی کف پای مریض رو دستگاه خودش ساخته. خیلی واقعا مهم است شما تو پکیج تروما از اینها استفاده بکنید. مثلا میگم استفاده‌های زیادی داره که سناریوهای زیادی میشه متصور شد. مثلا شما میتونید بیایید توی قسمت مولتی ریکام بذارید اورینتیشن مولتی ریکام 3، بعد برید توی توی اون قسمت اینلاین ریزالت پارالل رو انتخاب کنید و بعد برید مثلا از اینلاین ریزالت گوش رو انتخاب بکنید. ببین همونطوری که شما گفتم اگر من پارالل رو انتخاب بکنم، این تصور کنید من میخوام 3 جهت گوش بسازم، 3 جهت زانو بسازم. ارگان رو که باز کنید با توجه به آپشن های دستگاه شما بچه ممکنه فرق بکنه. ببین ارگان رو که باز کنید جاهایی که اتوماتیک میسازه به شما نشون میده. توی هد ما گوش داریم، چشم داریم و خود سینوس رو داریم که دستگاه برای ما بازسازی میکنه. ببینید اینها رو دستگاه برای ما میسازه. تصور کنید ما میخوایم یه گوش بسازیم. ببینید پس 3 جهت میذاریم، کرنل رو میبریم بالا، ویندو رو هم انتخاب میکنیم. میگم حتی کلیه ها رو میتونید بسازید بچه شما. مثلا میخوایم استابولوم بسازم، میام 3 جهت انتخاب میکنم، زانو میتونم انتخاب بکنم. پس توجه داشته باشید که شما میتونید
بازسازی های زیادی رو از قسمت ریکان اند گو انجام بدید و استراتژی بازسازیتون رو تعیین بفرمایید. خب پس این پارالل رنج اورینتیشن تی یعنی 3 جهت دیگه، ارگانتون هم انتخاب میکنید. امیدوارم این آموزش برای شما مفید بوده باشه.